Islamic Research Center. السلام علیکم ورحمت الله و برکاته. پروگرام خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر اسٹوڈیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ترجمہ: یا ایہا الذین آمنوا، ای آن کسانی که ایمان آورده اید، لا تقولوا راعنا، نگوید راعنا، وقول انظرنا، و بگوید انظرنا، واسمعوا، بشنوید. لا تقولوا راعنا، نگوید راعنا ای چوپان ما، راعنا ای چوپان ما، یا ای محافظ ما. راعنا به معنای چوپان یا به معنای حافظ و نگهبان. وقول انظرنا، بلکه در مقام این راعنا شما بگوید انظرنا، طرف ما نگاه کن، طرف ما متوجه شو، واسمعوا، اور گوش کنید، واسمعوا، گوش کنید. وللکافرین عذاب علیم، برای کافرین دردناک عذاب می باشد. ما یود الذین کفروا من اهل الكتاب ولا المشرکین، دوست نمیدارند آنانی که کفر را اختیار کردند از اهل کتاب، و نه همچنین مشرکین دوست نمیدارند، و نه همچنین مشرکین دوست دارند. و این معنی اهل کتاب هم دوست ندارند، مشرکین هم دوست ندارند، دوست نمیدارند. چرا؟ ان ينزل عليكم من خير من ربكم،
پسند نمی کنند، خوب نمی بینند، دوست نمی دارند این که بر بالای شما از طرف خداوند خیر و بهترین نازل شود. کفاری از اهل کتاب و همچنین مشرکین این چیز را نمیپسندانند، خواهشمند نمیباشند، دوست نمیدارند این که بر بالای شما از طرف خداوند کدام بهتری، کدام احسان و انعام نازل شود. والله یختص برحمته من یشاء. الله رب العالمین خاص میکند بر رحمت خود شخصی را که بخواهد. الله مختص میکند، خاص میکند، برمیگزیند شخصی را بخواهد، رحمت خود را بر بالای آن نازل میکند، فراوان میکند. والله ذو الفضل العظیم. و الله رب العالمین صاحب فضل بزرگ می باشد. الله رب العالمین صاحب فضل بزرگ می باشد. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا. مردم یهودی می خواستند که درمیان صحابه کرام بعض کلمات را رای جاری کنند تا که از صحابه کرام شرک وارد شود، صادر شود، وقوع صورت بگیرد. در ظاهر الفاظ کلمه قبیح نمی باشد، لیکن در حقیقت به زعم و گمان آن کسانی که این کلمه را برای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در شان رسول خدا سوال کردن، استعمال کردن، با عقیده و نظرشان شرک بود. ای راعینا، چوپان ما، محافظ ما، نگهبان ما، در حالی که این کلمه درست نمی باشد. نگهبان، محافظ خداوند می باشد. مخلوق محافظ و نگهبان شده نمیتواند. لہذا الله رب العالمین برای پیغمبرش وحی فرستاد که ایمانداران را، مسلمانها را این کلمات مؤدبانه، این کلمات ادب را برایشان تعلیم بدهید و بگوید از آن کلماتی که در شان رسول من مناسب لایق نمی باشند استعمال نکنید. از استعمال چنین کلمات بپرهیزید. چنانچه در سورت حجرات قوانین الله رب العالمین ذکر کرده است. یکی از آن قوانین ها چنین می باشد که لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض بعضكم لبعض بعضا. که مسلمان ها در نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، در پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، شما الفاظ بلند، سخن بلند یا آن الفاظها، سخنهایی که در میان خود استعمال میکنید
چنین الفاظها در نزد رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم استعمال نکنید. آواز بلند با چیخ و ویلا فریاد نکنید. با بسیار کلمات مؤدبانه با اخلاق حسنه پیش رسول خدا آمده اجازه بگیرید و پیغمبر خدا را طرف خود متوجه بسازید. در معنای دیگر این است که چیزی را که خدا و رسول خدا حکم میکند شما از پیش خود حکم را قانون را جاری نسازید و گفته خدا و رسول خدا را پشت سر بیندازید. نه خیر، باید چنین نکنید. و در اینجا از کلمه راعینا خداوند منو می فرماید که شما انظرنا بگوید. ای رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم طرف ما متوجه شوید، طرف ما نگاه کنید، ببینید اور واسمعوا بشنوید. این کلمات افضل بهتر می باشند از اینکه شما راعینا استعمال کنید. لہذا از چنین کلماتی که در شأن خدا و پیغمبر خدا لایق مناسب نبوده باشد و همچنین در اخلاقیات هم در معاشره نزد خردان، نزد کلانسالها خرد با اعتبار سین عمرش خرد می باشد یا به اعتبار علمش کم می باشد، شخصی که دارای علم می باشد از نگاه عمرش کلان می باشد، باید شخصی دیگر لایق مناسب شن، لایق مناسب موقع، لایق مناسب محل الفاظ استعمال کند تا که پیش رو برادر خسته و رنجیده نشود. این تمام کلمات تعدی می باشند، در اشاره به اخلاقیات می باشند که در شأن خدا و رسول خدا چنین الفاظهای ناشایسته را انسان استعمال نکند. و همچنین در معاشره هم باید مسلمانها در میان خودشان در بعض محافل مجلسشان گفتگو میکنند، گفت و شنود میکنند، باید الفاظ استعمال کنند که موافق مطابق لایق آن محفل مجلس بوده باشد. قبل استعمال الفاظ انسان باید که فکر کند، بعدا الفاظ خود را وارد کند، صادر کند. وللکافرین عذاب علیم. آن اشخاص هایی که در شأن رسول خدا گستاخی میکنند، تمسخر و استهزاء و مذاق میکنند، خداوند برای چنین اشخاص های نافرمان منکرین وعده کرده است که برای کافرین، منکرین، انکار کنندگان عذابی دردناک می باشد. باید که انسان عذاب خدا را ناچیز معمول به اهمیت نداند. عذاب خداوند، گرفت خداوند سخت است. هیچ چیز گرفت خداوند را دور کردن نمیتواند. از گرفت خداوند هیچ فرد گریز کردن نمیتواند، دور شدن نمیتواند. لہذا از عذاب خداوند انسان بترسد، همیشه ترس خداوند را دارا بوده باشد تا که عذاب خداوند را مبتلا نشود. ما یود الذین کفروا من اهل الكتاب ولا المشرکین. مردم یهودی و همچنین مشرکین از جمله اهل کتاب و مشرکین اهل مکه، اینها ناپسند میدانستند، ناشایسته میدانستند، نمیخواستند
دوست نمی داشتند اهل کتاب و مشرکین که بر بالای مسلمانها از طرف خداوند خیر و بهتری نازل شود. کدام احکام، کدام قانون اوامیر، اینها انتهای متشدد، زید، عنادی اور متعصب، حسدمند بودند، حسد داشتند. لہذا الله رب العالمین جواب اینها را می دهد، جواب دندان شکن برایشان می دهد که این اختیارات به دست شما، به اختیار شما ای اهل یهود، ای بنی اسرائیل، ای اهل تورات انجیل، ای مشرکین سرزمین عرب، این اختیارات به دست شما نمی باشد، شما را توانایی طاقت نمی باشد. این اختیارات، این توانایی قدرت فقط به ذات باری خداوند می باشد. خداوند بر بالای شخصی بخواهد رحمت و فضل خود را نازل کند، به خیر بهتری بنوازش. این اختیارات، این همه از طرف خداوند می باشند، از اختیارات بشر، از اختیارات شما نمی باشد. لہذا بازکینه شما، حسد شما به هدر به فایده می باشد. والله یختص برحمتی من یشاء، بر بالای شخصی که فضل خود را نازل کند، برتری، افضلیت، مقام بدهد، هیچ فرد نمیتواند که چیزی را که خداوند داده است، فضیلت، برتری داده است، رتبه و مقام داده است، از او بگیرد، از او یک طرف بسازد. هیچ فرد را توانایی و اختیارات نمی باشد. این یک فضل و رحمت خداوند می باشد. والله ذو الفضل العظیم، الله صاحب فضل بزرگ می باشد. همه انواع خیر، همه انواع فضل کرم، همه انواع عزت آبرو، این همه مقام عالی، مرتبه ها، مقام ها اگر هست نزد خداوند می باشد. آن اله، آن معبودی بر حق، تمام فضل و کرم که هست، عظمت و بزرگی که هست نزد خداوند می باشد. هیچ فردی را نمیتونه عزت بدهد، فضل و کرم یا کدام مقامی بدهد. چرا؟ و تعز من تشاء و تذل من تشاء. عزت و ذلت، عزت و ذلت با اختیارات رب العالمین می باشد. کسی را بخواهد عزت بدهد، کسی را بخواهد که ذلیل رسوا سازد. این اختیارات کلی، این توانای قدرت وحده لا شریک می باشد. لہذا با گفته شما مردم یهود و با گفته شما مشرکین، الله رب العالمین فضل و رحمت خود را از بالای کسی دور نمی کند. قسمی که الله می خواهد همچنین با اختیارات خودش فضل بخواهد، مرتبه و مقام بدهد، نبوت رسالت ببخشد. الله را اختیار می باشد. این اختیار به دست شما نمی باشد. این غلط فهمی است، این کوتاهی از عقل و به علمی شما می باشد. این تمام از تمام حسد، بغض، کینه شما می باشد. به زعم و گمان باطل شما خداوند فضل خود را من نمی سازد. بر بالای کسی بخواهد که نازل کند بدهد. با گفته شما، با حسد شما هیچگاه الله رب العالمین فضل خود را از بالای کسی دور نمی کند. باید که انسان با گفته خدا و رسول خدا پابند بده باشد.
آن چیزی را که الله رب العالمین و رسولش فیصله کرده است که ما حقه با آن ایمان داشته باشد، کوشش کند که عمل کند و در اخلاقیات همچنین کوشش کند که در گفت و شنودش در معاشره با خرد و بزرگ همچنین رویه انتهایی نیک اور با الفاظهای شایسته محبوب نزد مردمان استعمال کنند. و اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.